گاهی ممکنه برای مدت‌های طولانی در ناحیه پشت ران و زانو احساس درد داشته باشیم. این درد میتونه علتهای مختلفی داشته باشه که یکی از شایع‌ترین اونها کشیدگی و آسیب عضلات همسترینگ هست. در برنامه امروز نحوه تشخیص علت درد پشت ران و زانو و همچنین روش درمان اون رو به شما آموزش میدم تا توی خونه خودتون به طور کامل درمانش کنید. با سلام و درود خدمت شما دوستان و همراهان عزیز به کانال یوتیوب رویش خوش آمدید. یکی از علتهای مهم درد ناحیه پشت ران کشیدگی و یا استرین عضلات همسترینگ یا همون عضلات پشت ران هست که میتونه بنا به علتهای مختلف ایجاد بشه، مثل پیاده روی سریع، دویدن، وزن بالا، ورزش‌های پرشی و یا اینکه گاهن ممکنه پاتون سر بخوره و موارد این چنینی این عارضه میتونه اتفاق بیفته که علاوه بر درد در ناحیه پشت ران، گاهن درد اون به ناحیه پشت زانو و حتی لگن ممکنه منتشر بشه. در ادامه نحوه تشخیص و درمان اون رو ببینید. اگر شما دچار درد ناحیه پشت ران شدید، از این مراحلی که خدمت شما میگم استفاده میکنید برای تشخیص اینکه آیا علتش کشیدگی یا استرین عضلات همسترینگ هست یا نه. در وهله اول باید به علائم اون توجه کنید. معمولا کشیدگی هایی که مربوط به عضله پشت ران هست، دردشون در ناحیه پشت رانه و گاهن به پشت زانو و حتی در ناحیه باسن هم ممکنه منتشر بشه. در مرحله بعدی باید به کارها و فعالیت هایی که این درد رو تشدید میکنه توجه کنید. معمولا کشیدگی عضله همسترینگ دردش در یک سری فعالیت ها تحریک میشه، مثل پیاده روی سریع، بالا و پایین رفتن از پله ها، نشستن و ایستادن که شما از رو زمین میخواید بلند شید ممکنه ایجاد بشه، دویدن و توی ورزشکارها ممکنه توی سری حرکات پرشین درد تحریک بشه. پس در کنار توجه به علائم و فعالیت هایی که این رو تحریک میکنه و توی تشخیص کمک میکنه، از 3 تا تست هم استفاده میکنید برای تشخیص اون. تست اول ما برای تست لمس هستش. یعنی شما با نوک انگشت ها از ناحیه باسن شروع میکنید، پشت ران رو با یک فشار متوسط، در حالی که زانو هم تقریبا ریلکس شل همینجوری ولش کردید، اینجوری لمس میکنید، میاید تا پشت زانو، هم قسمت بیرونی، قسمت وسط، همه جای این عضله رو از باسن تا پشت زانو باید لمسش کنید. اگر این لمس در بعضی از نقاط باعث ایجاد درد متوسط به بالا شد، این تست مثبت است. دردهای خفیف اگه داشت، این تست مثبت نیست و خیلی از مواقع شاید به خاطر خستگی عضله این درد خفیف ایجاد بشه و ملاک تشخیص نیست. درد متوسط و یا بیشتر تست مثبته. تست بعدی استرچینگ تست هست. برای این کار اگه من بخوام این پام رو تست کنم، زانو رو صاف کنید، اون یکی پا بذارید بیرون، با حفظ قوس کمر به این شکل از ساق پا بگیرید و بدن رو به سمت پا بیارید. نکته‌ای که هست، باید این مچ پا و انگشتا شل باشه. آروم آروم میاید به سمت پا تا یک کشش ملایمی رو پشت زانو احساس کنید. اگه با این مقدار کشش یک درد تیرکشنده‌ای در نواحی پشت ران یا حتی زانو و ناحیه لگن ایجاد بشه، احتمالش هست که دچار کشیدگی این عضله شدید و این تست مثبت هست. برای تست سوم نیاز به یک صندلی یا حالا هر وسیله‌ای که 40 یا 50 سانتی متر ارتفاع داشته باشه نیاز داریم. تاق باز میخوابین، من اگه بخوام پای راستم رو تست کنم، این پا رو در حالی که زانو تقریبا 90 درجه هست بذارید روی صندلی یا مبل، پاشنه رو فشار میدید به سمت پایین، یه فشار متوسطی رو اعمال میکنید.
در حدی نباشه که لگن بلند بشه. پس یه فشار متوسط اعمال بشه. 4-5 ثانیه نگه دارید و شل کنید و دوباره انجامش بدید. 3 بار پشت سر هم انجام میدید و اگه باعث ایجاد یک درد تیرکشنده در نواحی پشت ران بشه، این تست ما مثبت هستش. و اما ببینیم از این تست ها چجوری باید نتیجه گیری کنید. از این 3 تا تست حداقل باید 2 تاش مثبت باشه تا شما در واقع تشخیصتون تا حدی قطعی بشه که دچار کشیدگی عضلات همسترینگ هستید و بعدش میتونید درمان هایی که در ادامه میگم انجام بدید. فقط یک نکته‌ای، در بعضی از افراد، مخصوصا افرادی که حین ورزش این عضله آسیب دیده، اگر مشاهده کردید که کبودی در ناحیه پشت ران ایجاد شده، این دیگه فقط کشیدگی نیستش و این عضله دچار پارگی هم شده که در این صورت نیاز به یک سری درمان‌های پزشکی هم هست و نیازه که حتما به دکتر مراجعه کنید. برای درمان این عارضه اگر در حال حاضر درد شما زیاده، با یه حرکت جزئی که روی پا انجام میدید، یعنی زانو رو صاف میکنید، درد زیادی ایجاد میشه، با چند قدم راه رفتن دردتون زیاد میشه، الان در مرحله حاد قرار دارید و فعلا تا 1 هفته هیچ حرکتی انجام نمیدید. 1 هفته استراحت داشته باشید، پیاده روی نکنید و تو اون نقاطی که حین لمس دردناک بود کیسه یخ بذارید روزانه 3 نوبت 15 دقیقه و بعد از 1 هفته حرکاتی که میخوام آموزش بدم رو شروع میکنید. ولی اگه درد خیلی زیادی ندارید، در مرحله حاد نیستید و میتونید حرکات رو از همین الان شروع کنید. در قدم اول اگر فرصت کافی دارید، توصیه میکنم قبل از حرکات کیسه گرم روی ناحیه پشت ران قرار بدید، یه 10-15 دقیقه و یه 5-6 دقیقه ماساژ بدید اگه فرصت داشتید. ماساژش هم به این شکل، چند قطره روغن ماساژ بزنید، با کل دست 1-2 دقیقه یه ماساژ ملایم انجام میدید تا این ناحیه گرم بشه و بعد از اون با نرمی انگشت ها با یک فشار متوسط از ناحیه پشت ران چسبیده به ناحیه لگن شروع میکنید تا پشت زانو ادامه بدید. زانوتون هم تا حدی صاف باشه چه بهتر، این عضله در حالت کشش قرار بگیره. کل این ناحیه رو 2 دقیقه انجام بدید. 2 دقیقه بعدی رو از ناحیه زانو به سمت لگن انجام بدید به این شکل. چند دقیقه انجام میدید. اگه فرصت نداشتید میتونید ماساژ و کیسه گرم رو هم انجام ندید و حرکات رو شروع کنید. حرکت اول حرکت کششی هست. تاقباز میخوابید. من اگه بخوام برای زانوی در واقع پای راستم انجام بدم، دستا رو از پشت ران قلاب کنید تا وزن پا رو نگه دارید. ران تقریباً عمود به سمت سقف باشه. مچ پا حتما شل. زانو رو آروم آروم صاف میکنید تا حدی که یک کشش ملایم در ناحیه پشت ران احساس کنید. حتما باید مچ پا شل باشه. اینجا 20 ثانیه حدوداً نگه دارید و شل و دوباره 5 تکرار پشت سر هم انجام میدید که روزهای آینده به مرور میتونید تا 30-40 ثانیه هم افزایش بدید. حرکت دوم ما در حالت نشسته است. روی یک صندلی میشینید. یک کش ورزشی اگه نداشتید، کش شلوار، از یه جایی که ارتفاعش یه مقداری بالا باشه میبندید و بعد دور مچ پا میبندید. کاملا تکیه بدید به صندلی. با خم کردن زانو این کش کشیده میشه تا 90 درجه بیارید، یه مکث کوتاه، و به آرامی اجازه بدید زانو دوباره صاف بشه. دوباره این کش رو میکشید، یه مکث کوتاه، اجازه میدید این صاف بشه. این رو هم روزهای اول 30 تکرار انجام بدید، 3 تا ست 10 تایی، و بعد از 1-2 هفته میتونید این رو تکرارش رو بیشتر کنید، 4 تا ستش کنید. 4 تا ست 10 تایی میشه مجموعاً 40 تکرار
و همچنین کش رو هم به مرور اگه دردتون تحریک نمیشد حتما یه مقداری سفترش کنید. مثلا 1 لایه بود، 2 لایه، 3 لایه، به این شکل افزایش بدین. برای حرکت سوم به یک کش ورزشی نیاز دارید. اگه نداشتید میتونید از کش شلوار هم استفاده کنید. از یه جایی ببندید و بعدش دور مچ پا این رو ببندید. تاق باز میخوابید. با زانوی تقریبا صاف به این شکل پا رو میارید تا برسه به زمین، یه مکث کوتاه، و بعد از اون برمیگرده به حالت قبل. ده تکرار که انجام دادید میتونید یه استراحت داشته باشید و دوباره 10 تا، 1 دقیقه استراحت و دوباره 10 تا، مجموعاً بشه 30 تکرار. بعد از 1 هفته سعی کنید 10 تکرار بیشتر انجام بدید، بشه 40 تا، و به مرور حتما این کش رو هم سفترش کنید. میتونید مثلا اگر 1 لایه هست 2 لایه، 3 لایه، و به مرور تا حدی که درد شما تحریک نشه این رو یه مقدار کش رو سفترش کنید. حرکت چهارم حرکت بریجینگ یا پل زدن هست. تاق باز میخوابید، زانوها 90 درجه، باسن رو بلند میکنید تا حدی که زانو، ران، باسن و کمر تقریبا در یک راستا قرار بگیرن. یه مکث کوتاه و باسن رو میذارید روی زمین. اگر روزهای اول این حرکت باعث تحریک درد شد، میتونید این رو نصفه انجام بدید. یعنی باسن رو یه چند سانتی اوایل فقط از روی زمین بلند کنید و بعداً کامل انجام میدید. بعد از 1-2 هفته اگه با انجام دادن این مشکلی نداشتید، باید این رو یه مقدار پیشرفتش بدید و 1 پا انجام بدید. من اگه بخوام برای پای راست انجام بدم، پای چپ رو از روی زمین بلند میکنم و در واقع روی همون پای آسیب دیده پل میزنم. مکث کوتاه و برمیگردید حالت قبل. در کل این حرکت رو حداقل 30 تکرار انجام بدید. هر 10 تکرار 1 دقیقه استراحت. حالت پیشرفته تر این تمرین رو افراد ورزشکار نیاز هست انجام بدن. افراد عادی اگه دچار کشیدگی شدن نیاز نیست. افراد ورزشکار این حالتش رو هم لازمه که انجام بدن. به این شکل شما پاها رو کاملا جمع کنید، زانو کاملا جمعه، باسن رو از روی زمین بلند کنید و به آرامی در 4-5 سانت 5 سانت اینجوری 5 سانتی متر سعی میکنید پاها رو صاف کنید تا جایی که زانو تقریبا صاف بشه و دوباره زانو رو خم میکنید. توجه کنید که در کل حرکت که من انجام دادم لگن و باسن باید روی زمین نباشه، باید بالا قرار بگیره. به این شکل و استراحت. 10 تکرار به این شکل انجام بدید کافیه و فقط افراد ورزشکار انجام بدن. حرکت چهارم رو در حالت ایستاده انجام میدید. پاها اندازه عرض شانه باز بشه. با حفظ قوس کمر باید از لگن خم بشید. یه مقدار وقتی میاد پایین زانوها خم بشه به این شکل تا جایی که یک کشش در ناحیه پشت ران احساس کنید. اینجا یه مکث کوتاه و میاید بالا. دوباره زانوها یه 10 درجه خم بشه کافی هست. میاید بالا. 30 تکرار انجام میدید. هر 10 تکرار هم 1 دقیقه استراحت داشته باشید. فقط افراد ورزشکار نیاز هست این رو بعد از چند جلسه که انجام دادن حتما سخت‌ترش کنن، یعنی دمبل یا وزنه دستشون بگیرن. از دمبل یا وزنه های 3-4 کیلو میتونید شروع کنید و با توجه به حالا
سختی ورزشی که میخواید بعداً دوباره برگردید به ورزش، این رو سنگین ترش میکنید. به این شکل میشه و با همون تکرار انجام میدید. حرکت ششم ما حرکت لانج هست. پایی که آسیب دیده باید جلو قرار بگیره، اون یکی پا عقب قرار میگیره. با خم کردن زانوها میاید پایین، به مکس کوتاه میاید بالا. زانوی جلویی تا 90 درجه حتما باید خم بشه. فقط نکته‌ای که وجود داره اینه که افراد ورزشکار لازمه بعد از چند جلسه حتما وزنه دستشون بگیرن که این حرکت رو یه مقداری سخت‌ترش کنن. این رو هم با 30 تکرار شروع کنید، بعداً تا 40 تکرار هم میتونید انجام بدید و هر 10 تکرار 1 دقیقه استراحت داشته باشید. مجموعه این حرکاتی که خدمت شما گفتم حداقل 1 ماه انجام بدید و هفته‌ای 3 بار انجام بدید. یعنی 1 روز در میان انجام بشه کافی هستش. نحوه تشخیص و درمان کشیدگی عضلات همسترینگ رو مشاهده کردید. و اما نکته پایانی و تکمیلی که خیلی مهمه و باید به اون توجه کنید. گاهن دردهای پشت ران میتونه از ناحیه کمر منشأ بگیره، مواردی مثل دیسک کمر، و یا گاهی ممکنه به خاطر درگیری عصب سیاتیک در ناحیه لگن باشه که دردهای سیاتیکی به پشت ران در واقع تیر بکشن. عارضه پریفورمیس سیندروم در ناحیه لگن میتونه این عامل رو ایجاد کنه و لازم شما این دوتا مورد یعنی دیسک کمر و پریفورمیس سیندروم رو هم برای عصب سیاتیک بررسی کنید که برای اینها ما قبلا ویدیوهای مجزا گذاشتیم. لینک اونها در قسمت توضیحات، قسمت دیسکریپشن زیر همین ویدیو قرار دادیم که به راحتی میتونید دسترسی داشته باشید و اونها رو هم بررسی کنید. مرسی که تا انتهای ویدیو همراه ما بودید. مواظب خودتون باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.